سلام رفقای عزیزم، خیلی خوش اومدید به یه ویدیوی جدید و جذاب از بازی جی تی ای وی. آقا بعد مدت ها اومدیم با رازها و تئوری های مخفی جی تی ای که خیلی دوست دارید. بچه اگه به این نوع ویدیوها علاقه دارید، قبلا توی کانال یه 10-20 قسمت گذاشتیم، میتونید برید اونا رو هم تماشا کنید. اگه اونا رو هم دیدید که بریم سراغ یه قسمت جدید، حتما این ویدیو رو لایک کنید، یه کامنت خوشگل برام بذارید و اگه دوست داشتید اون زنگوله کنار رو فعال کنید تا اولین نفراتی باشید که میتونید ویدیوهای ما رو تماشا کنید. هر چقدر لایک ها و کامنت ها بیشتر باشه، قسمت بعدی زودتر میاد. بریم سراغش. آقا میریم سراغ اولین تئوری. بچه اولین تئوری به ما میگه که اگه از بالاترین سطح ممکن، یعنی ما الان هر چقدر که میتونستیم و میشد بچه اومدیم بالا، میگه اگه داش فرانکو بچه از اینجا بندازیم، میگه به چند تیکه تقسیم میشه. حالا ما میخوایم تست کنیم. همون جوری که میدونید بچه توی حالت عادی از مسافت‌های مختلف خودتو بندازی فقط میمیری، اتفاقی براش نمیفته. ولی این بچه بالاترین سطح ممکنه. آقا از اینجا خودمون رو میندازیم، ببینیم داش فرانک به چند قسمت مساوی تقسیم میشه یا نه. اوه بچه ببینید از کجا خودم رو انداختم. بزرگترین برجای جی تی ای در مقابل بچه این ارتفاع هیچی نیستن. ببینیم بچه به چند قسمت مساوی تقسیم میشیم یا نه. بوم بچه از اون بالا افتادیم، خوردیم به زمین. ببین قشنگ تا شدیم، از وسط تا شدیم، ولی به چند قسمت مختلف تبدیل نشدیم. پس اولین تئوری اشتباهه بچه. میریم سراغ تئوری بعدی. آقا تئوری دوم به ما میگه که بچه اگه خودتون رو از یه ارتفاعی بندازی پایین، حالا اون پایین بچه یه 10-20 تا آدم حالا یا بیشتر، آقا رو یکی بیفتی از ارتفاع، میگه نمیمیری. الان ما قراره بچه این تئوری رو تست کنیم. الان من خودم همینجوری میندازم از اینجا، ببینیم میمیریم یا نه. همونجوری که دیدید مردیم. حالا میایم تستش میکنیم. حالا همونجوری که میبینید بچه‌ها ما دوباره اومدیم بالای همون ساختمون و یه جمعیت تقریبا زیادی و این پایین گذاشتیم. حالا میپریم رو اینا، احتمالا نباید بمیریم. تئوری اینو به ما میگه. الان اینا کجان واقعا؟ اینجا دیگه، انشالله که اینجا باشن. آقا 1 2 3 برو بریم. اوکی. نه بچه هیچ فرقی نکرد با اینکه، ولی بذار بچه رو سر یکیشون افتادم، بذار رو سر چند تاشون بیفتم شاید فرق بکنه. آقا یه بار دیگه بچه تست میکنیم ببینیم چه. نه بچه این تئوری هم اشتباهه، هر کاری بکنی میمیری. میریم سراغ تئوری بعدی. بچه تئوری بعدی رو قبلا هم فکر کنم بهتون گفتم اگه اشتباه نکنم. اینجا بچه اتاق مایکله، اینجا خونه مایکله، اولینو بهتون بگم، و دومش اینجا اتاق داش مایکله که الان بچه اگه نگاه کنید درش بسته است. ولی یه تئوری هست که میگه که بچه توی نسخه اول جی تی ای که برای PS4 عرضه شده، اون موقع بچه این اتاق درش باز بوده و وجود داشته، ولی نمیدونن چه اتفاقاتی افتاده که بچه راکستار تصمیم گرفته که این اتاق رو ببنده و میگن هنوزم بچه داخل این اتاق رو کامل حذف نکرده راکستار. نگاه کنید بچه اتاق هنوز یه چیزایی ازش مونده. میبینید هنوز اتاق بچه وجود داره، فقط اینکه راکستار الان بستش. دلیلشو نمیدونم، یه باگم شد. دلیلشو نمیدونم چرا بچه اولین اتاقو ساخته، درش هم باز بوده توی نسخه اول جی تی ای. بعدن یعنی چه اتفاقی افتاده که این اتاقو بسته؟ اگه کسی میدونه تو کامنت ها بهم بگه. آقا همون جوری که میدونید راکستار توی جزئیات بازی بچه فوق العاده است، یعنی یه چیز محشره. حتی میگم بچه این تابلویی که اینجاست تکون میخوره اگه بهش بخوری. نگاه کن کنده شد. او بیخیال، یه بار دیگه بچه بهش بخوریم. این باید بچه بیچرخه اگه واقعی باشه. میچرخه، میبینید بچه میچرخه. یعنی ببین راکستار بچه توی جزئیات فوق العاده است. نگاه کن اگه به این تابلو هم بخوری بچه، تابلو بسته میشه و میفته. یعنی راکستار اینقدر روی جزئیات کار کرده، هنوز ادامه داره این جزئیات. همونجوری که بهتون گفتم بچه این جزئیات واقعا زیاده. امروز قرار کلیشو براتون بگم. نگاه کنید بچه ها، با توجه به این که این بازی برای 10-12-13 سال پیشه، نگاه کنید بچه آینه بغلای ماشین تقریبا کار میکنن، نه کامل ولی تقریبا. نگاه کنید تکون بخورم جاده داره تکون میخوره ولی جزئیات نداره. برای بازی برای اون سال این جزئیات واقعا فوق العاده است.
این جزئیات فوق‌العاده روی بچه‌ها کوچیک‌ترین چیزام کار شده. نگاه کنید بچه‌ها، شما همونجوری که می‌دونید توی دنیای واقعی موتورهای جت بچه‌ها اینقدر قوی‌ان که اگه ماشینی چیزی بچه‌ها پشت سرش باشه میتونه اون ماشین رو تکون بده. ما امروز قرار بچه‌ها تست کنیم ببینیم راکستار حتی اینم درست کرده یا نه. الان ما 2 تا ماشین رو پشت گذاشتیم، سوار جت میشیم. آقا جت هم روشن می‌کنیم ببینیم میتونه این ماشینا رو حرکت بده یا نه. اوکی بچه‌ها، جت رو روشن کردم. بذار ببینیم واقعیه یا نه. یه خورده به موتور فشار بیاریم. کاملا واقعیه بچه‌ها. بر اساس قدرت موتور ماشین نگاه کنید پرت شد اونور. بذار یه بار دیگه تست کنم. نه دیگه فاصله زیاد شد. ولی بچه حتی روی این کوچیکترین جزئیات هم کار کردن و این تئوری واقعیه که GTA جزئیات فوق‌العاده‌ای رو داره. از آینه بغل بگیر، کوچیکترین تابلوها بگیر، تا ماشینا، تا موتورهای جت، رو همه چی کار شده. حالا که بچه‌ها سوار جتیم میریم سراغ تئوری بعدی. بچه‌ها به این تئوری یه سری اشارات کوچیک توی قسمت‌های قبلم کردم. به نظر شما بچه‌ها اگه اینجا رو همینجوری ادامه بدم با این جته به کجا میرسیم؟ قراره تست بکنیم. من همینجوری میرم جلو میفهمیم که چه اتفاقی قراره بیفته. یعنی میرسیم به یه دنیای دیگه یا نه مپ کلا تموم میشه. قراره با هم دیگه بفهمیم. بچه‌ها من الان تقریبا یه 2-3 دقیقه است که دارم همینجوری راه ادامه میدم و تقریبا دیگه شهرم دیده نمیشه. چرا دیده میشه هنوز؟ ولی بچه‌ها هنوز به جایی نرسیدم و تا چش کار میکنه همینجوری آبه. منم همینجوری دارم میرم جلو با تمام سرعت. دور و بر رو نگاه. اوکی. نگاه کنید چی شد بچه‌ها. یه دفعه هواپیما هواپیما که نه البته جت بالاش کنده شد و داریم سقوط میکنیم. باورتون میشه بچه من اینو میدونستم، این تئوری رو میدونستم. حالا این یه داستان بچه بزرگ پشتش خوابیده. برید قسمت های قبل رو نگاه کنید. تو یکی از قسمت ها راز این که بچه هر هواپیمایی، هر کشتی، هر جتی چرا یه دفعه بچه سقوط میکنه و خراب میشه رو تو اون قسمت ها بهتون گفتم. اونایی هم که میدونن تو کامنت ها بگید من میدونم. بریم سراغ تئوری بعدی. بچه میریم سراغ تئوری بعدی. یه تئوری وجود داره که بچه میگه اگه به برق یه ساختمون شلیک کنی برق اون ساختمون آتیش میگیره و برقش قطع میشه. ما امروز قراره تست بکنیم بچه‌ها. الان ما جلوی هاسپیتالیم یا همون بیمارستان خودمون. الان نگاه کنید برق داره بچه. این ساختمون کاملا برق داره و ما میایم بچه به برق این ساختمون شلیک میکنیم ببینیم آتیش میگیره و برق اینجا قطع میشه یا نه. آقا بسم الله. اوه داره جرقه میزنه ولی اوکی. برقش پرید؟ نه بچه برقش نمیپره. نه بچه تأثیری نداره. بذار منفجرش کنم شاید اینجوری تأثیری داشته باشه. اوکی بچه منفجرش میکنیم. 1 2 3. با این که بچه برق این ساختمون رو کلن ما الان ترکونی ولی بازم برق داره. پس این تئوری هم اشتباهه. آقا ما اومدیم به محل بچه ارتش جی تی ای. میخوایم ببینیم بچه راکستار روی این جزئیات کوچیک هم حتی کار کرده. میگه بچه حتی اینا منفجر میشه. بذار تست کنیم اینا منفجر میشه یا نه. نه بابا این رو اینا دیگه کار نکرده. مطمئنم. نه بچه نگاه کنید اینا الان اینا کپسول هم بچه شاید منفجر نشن. بذار روی یه چیز دیگه تست کنیم. بذار ببینیم بچه این کپسولای آتش نشانی واقعی ان یا نه. کاملا واقعیه و بچه سوراخ میشه. ببینیم موشکی چیزی این دور و بر نداریم. اوکی بچه چند تا موشک اینجا پیدا کردم اما بر اساس این تئوری باید اینا واقعی باشه و منفجر بشن. تست میکنیم آقا. یکی نه بابا 2 تا 3 تا 4 تا واقعیه بچه. بابا راکستار تو کی بودی؟ حتی بچه موشک های اینجا واقعیه. اون کپسول های آتش نشانی هم واقعیه. باور نکردنیه. آقا بر اساس تئوری بعدی بچه ما اگه اینجوری رو زمین بنزین بریزیم نگاه کنید قشنگ نگاه کنید رد بنزین داره میمونه بچه. اینجوری بنزین میریزیم. بذار یه رد خوشگل از بنزین درست بکنم. اینجا هم بذار یه رد بزرگ. آها خب حالا اگه بچه به نظر شما اگه بیایم بچه با ماشین آتش نشانی اینجا رو بشوریم این بنزینا پاک میشن؟ تست میکنیم. خب بچه من الان با ماشین آتش نشانی اومدم. بذار ببینیم پاک میشن بنزینا. اینو بهتون بگم که بچه شاید باورتون نشه ولی اگه ما الان صبر بکنیم نور خورشید بچه بنزینا رو از رو زمین تبخیر میکنه. شاید باورتون نشه ولی خب ببینیم میتونه بچه ماشین آتش نشانی بنزین رو از رو زمین پاک بکنه. کجا رو داری میزنی داداش؟ خب پاک میکنه بچه.
نگاه کنید قشنگ از رو زمین پاک میکنه. بابا جزئیات این بازی فوق العاده است، باور نکردنیه. یعنی بنزین هم از رو زمین پاک میشه با آب. باورم نمیشه نور خورشید میتونه بنزین رو تبخیر بکنه. باور نکردنیه. آقا تئوری بعدی به ما میگه که بچا RPG های GTA خیلی واقعی ان. الان ما یه بنده خدایی رو بچا از سر حالا ساختمون که نه از تعمیرگاهش آوردیم با دستش بچا RPG دادیم. الان تو دنیای واقعی اگه به RPG شلیک بکنی یا حالا از ارتفاعی بیفته پایین، این RPG بچا منفجر میشه. ما میخوایم تست کنیم آقا GTA همینقدر واقعیه یا نه. آقا تست میکنیم 1 2 3. نه آقا اتفاقی نیفتاد، منفجر شد. بچه بس این یکی تئوری هم واقعیه. آقا میریم سراغ آخرین تئوری امروز. آخرین تئوری بهمون میگه که بچه سرعت ماشین رو توی GTA نامحدوده. ما قراره امروز تست کنیم. یه جاده بی نهایت داریم، ولی بچه اینم بهتون بگم که من با مود بچه قدرت ماشین رو زیادش کردم، یعنی کاستومش کردم. ببینیم بیشترین سرعتی که میتونه بره چقدره بچه. تا الان 1000 تا رو رفته. اوکی ببینیم واقعا نامحدود یا نه. آقا 1600 1700 آقا 2000 با 2000 تا داره میره بچه. 2300 2500 سرعت و 2800 بابا 3000 باورم نمیشه. 3300 بابا گلون گرفتی قد گفتم باورم نمیشه بچه ها. با سرعت نزدیک به 4000 تا رفت و واقعا بچه ها سرعت ماشینا داخل GTA نامحدود. حتی جاده تموم شد. ببین چقدر سرعت داشتم که ماشین همینجوری داره پرواز میکنه. بچه امیدوارم از این قسمت لذت کافی و برده باشید. بازم اگه دوست دارید بچه از رازها و تئوریای GTA براتون بذارم، حتما تو کامنت ها بهم بگید. لایک هارم بتره کنید، زنگولم یادتون نره. من عاشق تک تکتونم. تا درودی دیگر، بدرود.